میتوانیم گراف یک مدل را در اکسل رسم کنیم. برای این کار اول کارش در خانه اول نوشته میکنیم x که متحول است، بعد تابع fx تابع fx باید هم y نوشته میکنیم دایم شبه ای به توان x y مساوی شبه ای به توان 2x و y مساوی میشه به توان 0.5x. میخوایم گراف از -5 تا 5 شما رسم. اول نشته میگم -5 باز 0.5 مثلا -4.5 خانه پایین میگیم، بعد دو خانه دوش انتخاب میکنیم، باز میم تا قسمت پایین میبینیم که تا 5 برسیم 4.5 تا 5. بعد در این خانه نشته میکنیم اول شیفت میگیریم، باز علامه مساوی، باز نشته میکنیم اکسپوننت توان، یعنی مساوی گذار انتخاب میکنیم، دبل کلیک سرچ میکنیم، بعدش نشته میکنیم که ای به توان اکس است، اکسپوننت باز -5 همو خانه میگیم باز قوس بند، باز انتر این جوابش قسم آمد. بعد این خانه ای که این خانه رو انتخاب میکنیم، بعد از کوشش گرفته تا قسمت -5 کش میکنیم پایین. همین قسم میم خانه دوم y مساوی میشه به اکسپوننت ای به توان 2x 2 ضرب در x قوس بند. چون این خانه که به حالت ساینتیفیک آمده میمیره به حالت نمبر یا شماره تبدیل میکنه. بعد چون میتونیم نمیشه میم دفعه میگیم چند خانه. بعد این قسمت میم مساوی باز این خانه انتخاب میکنیم، از کوشش کش کرده تا قسمت پایین این خانه معلوم نمیشه. میبینیم که مثلا اینا یا کلان است یا کوچیک. این چند خانه اینا را کم میکنیم. همونطور میم ده خانه دیگه مساوی شیفت علامه مساوی باز اکسپوننت دبل کلیک 0.5 ضرب x قوس انتر. باز میم قسمت انتخاب میکنیم خانه را از گوشش کرد تا قسمت پایین. بعدش بخوایم گراف رسم کنیم همه این خانه را میگیریم، باز میم در قسمت insert میم این قسمت insert scatter، بعد میم این را انتخاب میکنیم. گراف ما عرصه گراف آمده به این معنی که یعنی قسمت آپشن های ما که است اینا حساب باز میم 6 تا به 6 که اینا باید بگیریم مثلا در که گراف سایی خوب معلوم شده از من 3 تا به 3 انتخاب میم در قسمت گراف کلیک میکنیم، باز قسمت پایین دبل کلیک در قسمت پایین میم دبل کلیک میم از من 3 تا به 3 باز هم میبینیم معلوم میشه. اول میم سر محور y یک قسمت دبل کلیک میم مثلا میگیریم از 0 تا به 10 باشه انتر. ببینیم که عرصه گراف ما حالا میتونیم میم بالا دبل کلیک کرده کلشن تا کم شده. بعد میم گراف های خدا نشته میکنیم y مساوی میشه به ای به توان x فاصله اشاریه y گشت قسمتی پایین هم نشته ضرب نشته میکنیم گراف. برای که رسم خوب معلوم شد مثل میخوایم قسمت خانه را میتونیم رنگ کنیم. اینا رو کلچه یک آپشن میگیریم، بعد اینا را میتونیم رنگ کنیم، یک رنگ دیگه انتخاب بشه. و اینا شرایط انتخاب میکنیم. برای هر کدامشون جداگانه رسم رنگ انتخاب میکنیم.
اگر بخوایم اینا رو مثلا اطرافش خط رسم کنیم یا باکس کنیم، این قسمت میایم کلیک کرده بازانه all borders میگه به همین راحت.